دیگر کاری به کاری کس ندارم، دیگر دوستی به هر ناکس ندارم. نگویم حرف دل دیگر به هیچ دوست، فقط همراز دل باشد خداوند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان و هموطنان گرامی قدر، راستی یک چند سوالی هست که چند روز شد برادران در واتساپ روان میکنند. چند ماه پیش هم یک نوارش رو روان کردند، یکی با نام بابای میرگن، دیگری با نام رفائیل است. خب اینش رو نمیشناسم و این بابای میرگن که خواهی ثبتاش میبره یا میشناسیم. یک نواری کرده است در یک مغازه. خب خودتان گوش اندازین. همین یک طوریش بابی کمچم این برای رکلام های ولی متدع پولون میکنه. و دیگری با نام رافائیل با یک دختر در درون یک لطه اوریان هستند. اول دعا میکنیم که خداوند مهربان هر یکی ما و شما را برای صراط المستقیم هدایت بفرماید. آداب یک چیزی هست که نه هر کس او را دارد و نه هر کس میخواهد که داشته باشد. یک بار از حیات رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، از حیات صحابگان، از حیات پیامبران گذشته، اصحاب کهف و یا اینکه دیگر بزرگان خبردار شوید چه آداب داشتند، چه تمیزی داشتند. حتی چنان دشنام هاشون میکردن، سنگسارشون میکردن، سر بالا نمیکردن. بسیار با آداب بودن. امروز بعضی از همین اکتیارای تاجیک هم میبینیم، بعضی از هنرمندای همین تاجیک هم میبینیم، شرمون میبیاید. حیف به او مسلمانی من. ما مسلمان نوگ زبانی هستیم، به زبان میگیم مسلمان هستیم اما عمل نداریم. از همین اکتیارا، از همین انسان هایی که مسخره بازی میکنین، خواهش میکنیم مسخره میکنین، او کاری خطون هسته، اما در چیزهای اسلامی مسخره بازی نکنین. ادبگاه محبت ناز و شوخی بر نمیداره. هرچی به خود شوخی دارد اما اسلام شوخی نداره. من همین نوار کردنی نبودم اما یک فکر مرا عذاب داد، بسیار عذاب داد که یک روز قیامت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مرا خیزانه گوه ای صدای امید، در بین مردم گپ میزدی؟ چرا سنت مرا تحقیر کردن سخن باز نکردی؟ چی شد گنگ شدی؟ چی جواب خواهم گفت؟ چی؟ این ریش سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. نخواه تو ریش را با همون گونه جایت برابر بکنی. بازم میگویم شوخی و بازی نکبردین. خداوند دیرگیر و سختگیره. خدا با بد مهلت میتیه. این کارت کردی بسیاری از جوانها را ناراحت کرد. توبه کن و به سوی خدا بازگرد. چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سازد. چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمی سازد. اگر سوزد شب سوزد شب دیگر نمی سازد. آیا کارهای ما تا روز قیامت نمیره؟ ما و شما باید یک کاری کرد که هم فایده در این دنیا ببینیم هم در آخرت. یک کاری کرد که برای منفعت دولتمون باشه، برای منفعت جوانها باشه، نه بر ضرر اونها. شرم نمیکنین از همین کارهاتون؟ از خدا نمیترسین؟ این یک جای شرم آوری برای ما که ما خود را مسلمان میگیم. آیا کدام صحابه را دیدین که این گونه مسخره بازی میکردن، این گونه تحقیر میکردن؟ کدامش کردن؟ اونها شعرهای درگاه الله بدن، اونها خدمت کردن در دین، از روی دین
از بحر فرزند زن و مال و ملکشون گذشتن. یک بار قصه اصحاب کهف فهم که از بحر چیزا گذشتن، از بحر جانش گذشت. خداوند 300 سال او را در درون که خواباند. 300 سال. بعد از 300 سال اونها رو بیدار کرد. ما امروز دینمون آزاد و روشن مسخره کردیم، ما خب شینیم. فایدت که نمیرسد، کاری که ضررت هم نرسد، ضرر نرسد به همین جامعه. حیف بر ما و شما. این سخنها به همه ما داخل دارد. ما خود سرتاپا پر از خطا و گناه هستیم، پر از کمبودی هستیم، اما خدا ما را ببخشد. بعضی از کمبودی های ما هم دارم که اینا برادران در زیر کامنتاری ما می نویسن که برادر همینجا را خطا کردی. ما حرکت میکنیم که همون ان شاء الله که اصلاح بکنم. خب درباره او رفیل است که از گفتین او را به الله میسپاریم. الله هدایتش بکنه، چون مثل او بسیار هستند، به نهایت زیاد شدیان. چندین تاش گپ زدیم، هیچ فایده نکرد. چون همین سبب اونها را به خدا میسپاریم تا خداوند هدایتشون بکنه. روز عزیزها شاید که بفهمند، یا اینکه اگر که نفهمیدن باز از پیش دنیای دیگر است. پشیمانی ندارد عاقبت سود. خداوند هدایتشون بکنه. همین قدر بگین ان شاء الله در حقشون دعا بکنین، این بهتر و افضلتر است. نگاه کنین برادرای عزیز که نامسلمان ها در دین خوشان بسیار مستحکم هستند، بسیار مستحکم هستند. آداب مسلمان ها رو اوها گرفتگی هستند. ما مسلمان نمونه که عادت اوها را گرفتگی هستیم، عادت ما را و رفتار ما را اوها گرفتگی هستند. نامسلمان در دینش همین کار نمیکنه. نه که ما و شما امروز میبینیم چه مسخره بازی است، چه بی حیاگی است، چه بی تربیتی است. و هر یک انسان میخواد که وطنش آباد باشد، آرام و آزادی را که نمیخواد، همه یه میخواد. اما این گونه شخصیت ها آبادی و آزادی را که دیدین، دیگر هر کاری که از پیشون برای کردن میگیره برای 2 سامان پول ایمان خودشون را میفروشن. خوب جای خطا کرده باشیم. خداوند ما را ببخشد، شما هم نیز ما را ببخشید. الله مهربان دعا میکنیم که همه ما و شما را هدایت بکند. علل خصوص این بابای میگن و این رفیل است که است، اینها را هم هدایت بکنه برای صراط المستقیم. این دنیا ابدی نیست. چیکار میکنن آخه اینا 50-60 سال، اینا 100 سال کردن، بعد 100 سال که جا میرن نزد خدا میرن. همین سبب حالا هم وقت است که توبه کنیم و به سوی خدا بازگردیم، در آبادی وطنمون باشیم، در تنجی و امانی باشیم، نه اینکه در این گونه مسخره بازی. خداوند یار و مددگارتون باشد. در حق من با دعا باشیم.